با سلام و درود به یاران عزیزم، با آرزوی توفیق و سلامتی شما یاران گرامی در کلیه مراحل زندگانی. دوستان عزیز، مطلبی که در گفتار پیشین شروع کردم و در این مبحث دنبال میکنم به عرضتون میرسونم مربوط به علاقه یک دانشمند که مقدمه میشه تا اون رو به تحقیق علمی وادار بکنه با باور یک شخص معتقد چه تفاوتی داره. فرض میگیریم که یک فردی باشه مانند آقای پینفانلومل هلندی، ایشون یا آدم باورمند و معتقدی هست یا نیست، اما از جانب دیگه یه آدم محقق و دانشمند هست. این شخص باورهای خودش رو با زمینه‌های تحقیقی مخلوط نمی‌کنه. فرض بفرمایید که این خودش عقیده به بقای روح بعد از جدا شدن از جسم داشته باشه، به این اعتقاد داشته باشه، این تو قلبش باشه، اینو نمیره سر کلاس دانشگاه درس بده، اما این باور مانعش نمیشه که بخواد در این زمینه تحقیق بکنه. یه شخصی که باورمنده و اهل تحقیق نیست به باور خودش اکتفا میکنه. مثلا میگه آقا یه آقایی که آدم خوبی هم ممکنه باشه گفته که از تو این چاه معجزه در میاد، من به این باور دارم، واسه این میرم دور این چاه میگردم، توش حاجتمو میندازم، ازش نیاز میخوام. بهش میگن دلیل عقلیت برای این کار چیه؟ میگه ندارم. میگن استدلالت چیه؟ میگه ندارم. میگن چطور میتونی دیگران رو قانع کنی به لحاظ فلسفی، به لحاظ عقلانی که این عملی که تو میکنی صحیحه؟ میگه نمیدونم. میگن پس چرا این کارو میکنی؟ میگه چون اون آقا گفته. اما یه دانشمند اینطوری برخورد نمیکنه. پس ما با جنبه تحقیقی یک شخص کار داریم الان، نه با جنبه اعتقادیش. حالا این شخص میتونه معتقد هم باشه، میتونه نباشه. ما با روش تحقیقش کار داریم عزیزان. روش تحقیق عزیزان بر پایه منطق استواره، یعنی طرح سوال و جستجو برای پرسش، و اون متد داره، یعنی مشاهده است، تکرار، آزمایش، جمع‌بندی و استخراج نتیجه، تدوین یک نظریه، مطرح کردنش به عنوان یک فرضیه و بعد تلاش کردن برای سنجش صحت و سقم این فرضیه تا یا رد بشه یا به عنوان یک قانون علمی پذیرفته بشه. این در حقیقت مراحل پژوهش علمی حول و حوش هر مطلبیه. هر مطلبی اینه که آب که جوش میاد این قانونمندیش چیه؟ اینجوری تحقیق میکنن راجع بهش. نمیگن فلان آقا که آدم خوبی هم هست گفته آب جوش میاد.
تحقیق میکنن ببینن مکانیزم جوش آمدن آب چیه. حال میایم سر مبحث انسان. آقای پینفانلومل کاری نداره با اینی که آیا روح وجود داره یا نداره، آیا انسان بعد از مرگ زنده است یا نه، خودش باور داره یا نداره، بلکه اولین کاری که میکنه برای اینه که به عنوان یک ساینتیفیک، یعنی به عنوان یک عالم، برخورد علمی با این قضیه بکنه، این رو در بوته تجربه آزمایشگاهی قرار میده. اما بسیاری از زوایا در عالم یونیورس وجود دارن که هنوز بشر موفق نشده که اونها رو بیاره توی آزمایشگاه و روشون تحقیق کنه. مثلا سیاهچاله که اصلا شناخته شده نبود تا 100 سال پیش، اصلا از وجودش کسی خبر نداشت. بعد تو محاسبه های ریاضی وجودش لمس شد در محاسبه های ریاضی. بعد در عالم خارج با تلسکوپ های بسیار نیرومند وقتی شروع کردن به فیلم برداری و عکس برداری از ذره ذره اجزاء فضا، یه بخشی از اون عکس اطلاعاتی از توش استخراج نمیشد بشه، متوجه شدن اینجاها یه جاهاییه که اطلاعات توش گم میشه. بعد خلاصه متوجه اسمشون گذاشتن سیاهچاله، تخونوا گذاشتن اسمش رو، بلک هول. اما سیاهچاله که الان مختصات ریاضیش حساب شده هست و ویژگی‌هاش هم کما بیش شناخته شده هست و به عنوان یک واقعیت نجومی به شمار میره، این رو نمیتونن بیارن توی آزمایشگاه روش تحقیق بکنن، اما وجودش رو هم نمیتونن انکار بکنن. خیلی چیزها هست در یونیورس که بشر نمیتونه بیارش تو آزمایشگاه، اما شرط تحقیق علمی اینه که بیاره تو آزمایشگاه. اگر نتونست بیارش توی آزمایشگاه، به طور میدانی روش تحقیق میکنه. یعنی وقتی میبینه نمیتونه یه سیاهچاله رو بیاره توی آزمایشگاه، سعی میکنه در فضا، در همون جاهایی که احتمال میده که وجود داشته باشه روش تحقیق بکنه و بعد اون نتایج تحقیقاتش به ظهور فرضیه ها و نظریه های منتهی میشه که بعد راجع به صحت و سقمش تحقیق بیشتر میشه و خلاصه تبدیل به یک قانونمندی، یعنی به صورت یک قانونمندی علمی پذیرفته میشه. حال یکی از فنومن هایی که در یونیورس وجود احتمالاً داره و در این حال دارای یه مختصاتیه که نمیشه آوردش توی آزمایشگاه و روش تحقیق کرد، مسئله روحه، مسئله جانه، مسئله وجدان، کانشسنس، کنسیانس، اون حقیقت جوهری که به خودش آگاهی داره، به خودش میگه من، یعنی من و شما. یعنی خلاصه کلام بحث در اینه که انسان روح است یا جسد. در مورد جسمانیت وجود انسان که جای بحثی نیست، اما آیا همه وجود انسان محدود به جسمانیتش میشه یا یک جوهر غیر جسمانی هم داره یا نداره، که اگر داشته باشه چون غیر جسمانی، غیر کنکرته، نمیشه آوردش توی آزمایشگاه و روش تحقیق کرد. پس ما باید با چه روشی راجع بهش تحقیق بکنیم، ببینیم آیا این وجود داره یا وجود نداره. تحقیق کنیم در موردش
و به ضرس قاطع نظر بدیم که قطعاً وجود داره قانونمندیش اینه، یا به ضرس قاطع نظر بدیم قطعاً وجود نداره قانونمندیش اینه. از این فضا اگر خارج بشیم، وارد جامعه بشری بشیم، وارد تاریخ حیات بشری بشیم، همیشه مردم روی زمین، مردم، بشر به دو دسته تقسیم می‌شد. یه عده میگفتن روح وجود داره، یه عده میگفتن نداره. از اینایی که میگفتن نداره یه تعدادشون دانشمند بودن، یه تعدادشون هم عوام بودن. از اونایی هم که میگفتن داره یه تعدادشون دانشمند بودن، یه تعدادشون عوام بودن. چرا؟ چون راجع بهش تحقیق علمی نمیتونستن بکنن. بحثشون بحث اعتقادی بود. یعنی میگفتن من اعتقادی به وجود روح ندارم، اون یکی میگفت من اعتقاد به وجود روح دارم، اما دلیل علمی نمیتونستن ارائه بدن. یعنی نمیتونستن این رو تبدیل به یک مبحث علمی بکنن. اهمیت آقای پروفسور پین فان لومل هلندی در اینه که نخستین دانشمند علوم دقیقه است که اومده و به مقوله جوهر مجرد غیر مادی به عنوان روح یک نظر علمی انداخته، نه نظر اعتقادی. این بحث رو طرح نکرده که آیا این وجود داره یا نداره، یا من اعتقاد دارم یا اعتقاد نداره. گفته ببینیم وجود داره یا نداره با متد علمی. اما اینو که نمیشه آورد تو آزمایشگاه، پس روشش رو باید پیدا کنیم. حال با توجه به این مسئله میخوایم ببینیم که آقای فان لومل این متد خودش رو چطوری شرح میده. چون ایشون یک کتابی نوشته که البته به زبان هلندی نوشته، ولی به زبان انگلیسی هم منتشر شده و به زبان فرانسه هم منتشر میشه، به زبان آلمانی هم منتشر شده و چکیده کتابش رو، استخوان‌بندی کتابش رو به صورت یک سمینار 1 ساعته‌ای در آورده که همراه با پروژکسیون پاورپوینتی این رو نمایش میده و بعد ما با ایشون چندین جلسه داشتیم در هلند، در انگلستان، در جاهای دیگه و در این مورد توضیحاتی دادیم. ایشون توضیحات خودشون رو دادن، منم توضیحات خودم رو دادم. بعد در جلسه پرسش و پاسخ توضیحاتی که آقای فان لومل میده در مورد متدولوژی تحقیقیه که اتخاذ کرده. ایشون اومده بنای کار رو بر آمار گذاشته، بر استاتیستیک گذاشته. ایشون خودش کاردیولوگه، یعنی جراح قلب و الان بازنشسته شده، حدود 70 چند سال سن ایشونه. در نتیجه در طول مدتی که ایشون عمل جراحی باز قلب انجام میداده مواردی پیش اومده براش که بعضی از بیمارانش که رو تخت عمل خوابیده بودند و بعد از عمل جراحی به هوش میان، اینها یه مطالبی رو تعریف میکنند که نظر آقای فان لومل رو جلب میکنه به عنوان یک دانشمند. ایشون باورش رو میذاره کنار و گوش به حرف این طرف میده ببینه که این چی میگه. وقتی که اون شخص یه مطلبی میگه که یک جنبه واقعی و غیر ایلوژن، غیر
تخیل یا توهم توشه، آقای فان لومل نظرش جلب میشه به اینی که چطور یه همچین چیزی ممکنه، میسره، و دنبال این میفته که این رو بفهمه. در این زمینه شروع میکنه تحقیق کردن به ترتیبی که من الان به عرضتون میرسونم. فرض بفرمایید که یک شخصی که قلبش باید عوض بشه، چون دریچه های قلبش به طور کلی ضایع شده و دیگه نمیشه اونها رو به هیچ وجه ترمیم کرد، باید قلب رو عوض کرد. و خب این مقدماتی داره، کارهای خاصی باید بکنن، پیوند قلب باید بزنن. این انجام میشه، الان سال هاست که داره انجام میشه و موفقیت آمیزه و مسئله رایجیه دیگه، چیز پیچیده و غامض نیست. قلب شخص بیمار رو در میارن از بدنش و در همون لحظه هر رگی رو که از قلب جدا میکنند به یک دستگاه پمپاژی وصل میکنند که عمل خون رسانی رو انجام بده. و بعد از این که این قلب ضایع رو در آوردن گذاشتن کنار، اون قلب سالم رو پیوند میزنن، یکایک میذارن سر جاش و در قفسه سینه که باز کردن و یکایک اون رگ‌هایی رو که به دستگاه پمپاژ وصل کرده بودن به این قلب، به رگ‌های این قلب وصل میکنند و پیوند میزنند و عمل جراحی انجام میشه. عمل جراحی بسیار بسیار حساس و ظریف و دقیقیه. قلب هم با تپشی که خودش داره به خودش خون رسانی میکنه و خودش رو زنده نگه میداره و هم میزان بسیار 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 زیادی خون رو که حامل اکسیژنه به مغز پمپاژ میکنه. و این دو عمل در زمان پیوند قلب نباید به هیچ وجه دچار کوچکترین اختلالی بشه. یعنی هم این قلب سالم که باید جایگزین قلب ضایع بشه باید زنده باشه و دائم عمل خون رسانی، خونی که از نوع خون بدن بیماره بهش انجام بشه، در حالی که قلبیه که از بدن شخص دیگه آوردن. و از طرف دیگه این خون رسانی بزرگ، یعنی که در تمام بدن خون رو داره پمپ میکنه، این هم انجام بشه. دو عملی که داره همراه با هم انجام میشه عزیزان. دستگاه پمپاژ داره خون رو به تمام بدن و مغز میرسونه، ضمناً این قلبم داره کار میکنه برای خودش و حالا اینا دوباره باید با همدیگه ادغام بشن و پیوند بکنن. عمل بسیار حساسیه. یعنی کوچکترین ناهنجاری ممکنه باعث بشه که یه دفعه این قلب دیگه نزنه، این قلب سالمی که آوردن گذاشتن نزنه. قلب یک عضله خودکاره. البته به سبب اعصاب سمپاتیک و پاراسمپاتیکی که به مغز وصله، از مغز پیام میگیره که سرعت تپش خودش رو بر حسب نیاز بدن و مغز کم یا زیاد بکنه. اما به سبب اون اعصاب سمپاتیک یا پاراسمپاتیک نیست که میتپه، خودکاره. و در این حال همینجوری که خودکاره و خودش میزنه ممکنه از کار بیفته، یعنی دیگه نزنه، ممکنه یهو دوباره به کار بیفته. قلب یه راز و معمای بسیار پیچیده است. در حین عمل جراحی باز وقتی دارن قلب رو پیوند میزنن، وقتی دارن قلب رو عوض میکنن، همه چیز برنامه ریزی شده، مهندسی شده، با تدبیر و تدبر و مهارت بسیار بسیار بالایی داره انجام میشه.
اما نهایتاً اگه همه چیز 100% درست باشه، نهایتاً همه چیز به کارکرد این قلب جدید بستگی داره که کار بکنه یا نکنه، که البته در غالب موارد کار میکنه، اما گاهی هم پیش میاد که یه دفعه از کار میفته، ولی این باز آخر خط نیست. وقتی قلب از کار میفته بلافاصله سعی میکنن ماساژ بدن یا اینکه شوک الکتریکی بدن، برای اینکه کارکرد قلب یک فونکسیون الکتریکی با پالس های الکتریکی که میفرسته این عضله تحریک میشه. در هر حال اون شوک الکتریکی که از خارج میدن به بدن، این باعث میشه که قلب اگر از کار افتاده باشه دوباره رأکتیو بشه و فعال بشه و دوباره ضربانش رو شروع بکنه. اما حال وقتی که این پیوندها برقرار شد و دستگاه پمپاژ از صحنه خارج شد و کل سیستم خونرسانی بزرگ بدن به قلب وصل شد و قلب داره کار میکنه، اگه یه دفعه از کار افتاد، تو این فاصله که بخوان شوک الکتریکی بدن، این دیگه خون رو پمپ نمیکنه به مغز، از کار افتاده. و تو این فاصله که از کار افتاده و خون رو به مغز پمپ نمیکنه، اکسیژن به مغز نمیرسه و مغز با اکسیژنی که به طور مداوم دریافت میکنه، یعنی تمام بدن یه طرف که تمام سلولای بدن، حجم اکسیژنی که مغز نیاز داره برای کار کردن یه طرف، قسمت اعظم اکسیژنی که بدن میگی که تشوش ها میگیرن و خون پمپ میکنه به بدن، توسط مغز به کار میره. وقتی قلب ضربانش رو از دست میده، خون به مغز پمپ نمیشه. وقتی پمپ نشه، سلول ها دچار وقفه میشن، بلافاصله نمیمیرن اما دچار وقفه میشن. بعد هر چقدر که مدت زمان این پمپاژ، یعنی وقفه در پمپاژ قلب بیشتر باشه، وقفه فعالیت سلول های مغز بیشتر میشه تا زمانی که حتی سلول ها شروع میکنن به از دست رفتن، یعنی خسارت ترمیم ناپذیر میخوره به مغز. از جمله سلول های مغزی که دچار وقفه میشن و از کار میفتن، سلول های حافظه است عزیزان. مغز یک مخزن و انباره حافظه عظیمه، یعنی مانند یک کامپیوتر، هارد دیسک کامپیوتر که یه ظرفیت هنگفتی برای ذخیره کردن هر چیزی داره که در اطراف مغز داره اتفاق میفته، هر چیزی، یعنی مجموعه چیزهایی که دیده میشه بدون اینکه انسان توجه داشته باشه بهش، مجموعه صداهایی که شنیده میشه بدون اینکه انسان بهش توجه داشته باشه، مجموعه بوها و عطرهایی که در فضا، در هوای اطراف وجود داره بدون اینکه انسان اینها رو متوجهش بشه. یعنی خیلی از اینها تاثیرات اینفراسنسوریل میذارن، یعنی اینکه انسان اون بو رو حس نمیکنه ولی ضبط میشه توسط مغز. دائم انسان در ارتباط با محیط که قرار داره، هر جا در هر شرایطی که باشه، مغز کل محیط رو ضبط میکنه، توسط حواس میگیره و ضبط میکنه در حافظه خودش و دور مداوم. اما برای این کار سلول‌های حافظه مغز در بخش‌های مربوط به بینایی، مربوط به شنوایی، مربوط به بویایی، مربوط به چشایی، مربوط به تمام این بخش‌هایی که مربوط به این قسمت هاست در مغز، اینها دائم داره اکسیژن میگیره، دائم داره خون میگیره و داره کار میکنه. وقتی پمپاژ قلب متوقف بشه و خون نرسه، چه اتفاقی میفته؟
این سلول ها، این نورون ها دچار وقفه میشه، حافظه متوقف میشه. اگر که طولانی بشه خسارت میبینه، یعنی شروع میکنن سلول ها یکی یکی میمیرن، نورون های مغزی. حال ما فرض بگیریم که سلول های حافظه از کار افتادن، حواس که تعطیله دیگه، خونی اصلا نمیرسه بهش، یعنی مهم نیست اصلا اون شخص بیهوش باشه یا بیهوش نباشه. وقتی که مرکز بینایی، مرکز کنترل اعصاب بینایی در مغز دچار وقفه بشه، چشم دیگه نمیبینه، چشم دیگه نمیبینه. مهم نیست چشم باز باشه یا نباشه، دیگه نمیبینه، چون این عمل ابصار و دیدن توسط مغز انجام میشه. وقتی مغز دچار وقفه بشه، عمل ابصار متوقف میشه، شنیدن همینطور با باقی غذایا. حال فرض بگیریم که یک شخصی به هر دلیلی، حالا یا در حین انجام عمل قلب، تعویض قلب، یا به هر دلیل دیگه‌ای قلبش دچار وقفه بشه، اطباء بالا سرش باشن، بلافاصله شروع کنن به شوک الکتریکی دادن و تلاش کردن تا اون رو دوباره فعال بکنن به طور مجدد، قلب رو. چند ثانیه‌ای ممکنه به درازا بکشه، ممکنه 1-2 دقیقه طول بکشه حتی. در تمام طول این ثانیه ها، در تمام مثلا این 2 دقیقه یعنی 120 ثانیه دیگه خون به مغز نمیرسه. فرض بگیریم که در هر دقیقه فرض بگیریم قلب 60 دفعه بزنه یا 70 دفعه بزنه به طور معمول، این دیگه نمیزنه، در نتیجه دیگه خون به مغز نمیرسه. یعنی اون 60 باری رو که در 1 دقیقه باید بزنه دیگه نمیزنه. به همین دلیل خون برای 60 مرتبه تپش قلبی حرکتش به مغز متوقف میشه. اگه 2 دقیقه باشه میشه 120 بار نمیزنه که خون برسونه، یا 140 بار. سلول های حافظه دچار وقفه میشن و سایر قسمت های مغزی. بعد دوباره اون شخص خوشبختانه قلبش در اثر شوکی که وارد میشه و تلاشایی که پزشکان میکنن فعال میشه و به زندگی برمیگرده و بعد از یه مدتی هم به طور کلی حالش خوب میشه و بلند میشه و لباس رو تنش میکنه و میاد و پزشک گواهی میده که شما میتونید از بیمارستان مرخص شید برید. این اتفاق پیش میاد. حال برای آقای پینفاندومل هم پیش اومده. بعد در این حین که اون بیمار اومده که گواهی ترخیص خودش رو از بیمارستان بگیره و بره، به آقای پینفاندومل گفته که آقا من مثلا دندونای آریه‌ایم وقتی من اومدم تو بیمارستان دندونای آریه‌ایم همراه هم بود، ولی الان که دارم میرم دندونام نیست. دندونام تو این بیمارستان تو این 1 هفته که من بودم گم شده و من هرچی از پرستارا تحقیق کردم اینا نمیدونن اینو کجا گذاشتن، ولی من یادمه که یه شخص پرستاری بود که این دندونها روی اون میز اتاق عمل بود، اینا متوجه نبودن که من دندون مصنوعی دارم. در حین عمل میخواستن عمل شروع کنم متوجه شدن، این دندونای منو در بردن گذاشتن روی اون یکی از این میزهایی که نرس ها باهاش کار میکنن. بعد یکی از این نرس ها بدون اینکه توجه داشته باشه که دندونای من اون روه، اون میزو برداشت برد بیرون و باید رفت از اون پرسی. اونم خصوصیاتش اینجوری بود
و این مدت من هرچی گشتم دیگه تو بیمارستان ندیدمش. اونو پیدا کنیم ببینیم اون میزو کجا برده بوده، اون دندونا رو شاید میزو خواسته تمیز کنه، اون دندونا رو برداشته یه جایی گذاشته، پیدا کنه از این. پینفان لومل یا یه دکتر دیگه‌ای، هر کسی که مسئول مرخص کردن این شخص بوده تحقیق میکنه در این زمینه و نرس ها رو حاضر میکنه، ازشون سوال میکنه آقا شما دندون مصنوعی دیدی، شما فلان، این حرفا. بعد میگن که یه نفر از ما الان یه مرخصی 1 ماهه گرفته و نیستش، ما نمیدونیم، شاید اون بوده باشه. میگه این کی رفته مرخصی؟ میگه که این در تاریخ فلان رفته مرخصی. این به تقویم که نگاه میکنه میبینه که این فردای روز عمل اون شخص بوده، یعنی اون روزی که این شخص داشته عمل میشده اون بوده، بعدش رفته. بعد تحقیق میکنه اسامی کسانی رو که اون روز تو اتاق عمل بودند، میبینه این شخص جزءشون بوده. براش نامه می نویسن، تحقیق میکنن کجا رفته، از خانوادهش این حرفا. بالاخره میگن آقا شما بیا ما باهات کار داریم. اون طرف میاد یا مرخصیش تموم میشه، بهش میگن که آقا این شخص داره یه همچین حرفی میزنه، میگه دندوناشو گذاشته بوده روی چیز، روی اون میز چرخدار و بعد شما برداشتی بردی بیرون از اتاق. میگه درسته، اتفاقا همینطوری شده و من بردم بعد گذاشتم تو همون کمدی که اسبابای خودم رو میذارم، بعد رفتم سفر و فراموش کردم به دیگران بگم. الان تو اون کمده، اگر که در این قفل و کلید داره این کمودا تو بیمارستان، هر نرس یه کمد مخصوص خودش داره، اونو باز کنین اونجاست. من لایه کاغذ تنظیف پوشوندم گذاشتم اونجا که کثیف نشه، آسیب نبینه، زیر دست و پا نیفته، اونجاست. اینا میرن و در باز میکنن، برمیدارن میرن بعد اونجاست. پس تا اینجا میبینن همه این حرفایی که این بابا زده بود درسته و حقیقتا این یادشون رفته بوده که دندونای این شخص رو در بیارن و حین اون موقعی که داشتن آماده میکردنش برای عمل و تمام این صحبت‌ها و این بیهوش بوده، یعنی در واقع بیهوشی کامل بهش داده بودند، دندوناش رو در بردن و بعد وقتی که در حین عمل قلب و فلان این صحبت‌ها، این آقا اون میزو برداشته بوده برده بوده از اتاق بیرون بر اساس قانونی که در اتاق عمل هست، هر جوری که هست. اون شخص، اون دکتر جراح حالا در این مورد تحقیق میکنه ببینه که این کی از اتاق رفته بیرون، به خاطر اینکه مشاهده میکنه که این شخصی که در بیهوشی بوده در عین حال در حین عمل یه دفعه قلبش هم متوقف شده و بعد دوباره با شوک‌هایی که دادند قلب رو فعال کردن و این رو به زندگی برگردوندن. در این تحقیق متوجه میشه که تصادفاً موقعی اون از اتاق، یعنی عمل انجام شده، اون میزو داره از اتاق میبره بیرون، قلب یه دفعه از کار افتاده. اینا اومدن شوک بدن به این شخص که این رو دوباره به حیات برگردونن، نذارن بمیره. اون در این اثنا داره از اتاق میره بیرون، چون عمل تموم شده بوده دیگه، احتیاج به اون وسایل نبوده، داشتن شوک الکتریکی میدادن. این دکتر جراح متوجه میشه که این آدم داره مطلبی رو نقل میکنه که زمان وقوعش برابر با زمان مرگ این. حال این سوال میاد تو ذهنش، میگه عجیبه، اما به چه اعتبار عجیبه؟
چرا عجیبه؟ به این اعتبار عجیبه که میگه این آدم بیهوش بوده، وسط بیهوشی هم قلبش از کار افتاده، پس به طور قطع و یقین وقتی قلبش از کار افتاده و خون به مغزش پمپ نشده، سلولهای حافظه مغزش دچار وقفه شده. موقعی که این مغزش دچار وقفه بوده و نورون‌های حافظه کار نمی کرده، این چطور یک امری رو که اون موقع اتفاق افتاده به حافظه سپرده؟ چجوری یادش مونده؟ حالا صرف نظر از اینکه چجوری شنیده، چجوری دیده، اینا به کنار، چطوری به حافظه سپرده؟ به کدوم حافظه سپرده؟ این یه شوک بهش وارد میشه. این دکتر میگه آقا این یه اتفاق عجیبیه. چطوری همچین چیزی پیش اومده؟ اون وقت بیشتر علاقه‌مند میشه که در این زمینه تحقیق دقیق‌تر بکنه. تحقیق دقیق‌تر یعنی ببینه که مکانیزم مغز چیه، ببینه که انسان آیا وقتی بیهوش میشه و چشمش بسته است و عضله‌های چشمش کار نمی‌کنه باز میتونه ببینه؟ اگر که میتونه با چشم بسته ببینه، مغز در حال وقفه میتونه اون داده های اپتیکی رو که امکان نداره دریافت شده باشه از طریق اپتیک، چون شبکیه کار نمیکنه، چون اعصاب بینایی کار نمیکنه، اونها رو دوباره بازسازی کنه به صورت تصویر. آیا وقتی که پرده صماخ گوش و رشته اعصاب شنوایی بین گوش و مغز دچار وقفه شده و امکان شنیدن صداهای بیرونی نیست، باز مغز میتونه صداهای بیرونی رو بشنوه و بعد اونها رو حافظه‌ای که دچار وقفه شده حفظ بکنه؟ اگر نمیتونه، پس این واقعی که اتفاق افتاده چیه؟ و اگر این واقع اتفاق افتاده و در صحتش جای تردید نیست، پس مکانیزمش چیه؟ بحث بر سر اینه که آیا میشه با چشم کاملا بسته دید؟ آیا میشه با گوش کاملا از کار افتاده شنید؟ آیا میشه بر روی سلولهای حافظه دچار وقفه شده امری رو ثبت و ضبط کرد و به حافظه سپرد؟ آیا میشه؟ اگر میشه مکانیزمش چیه؟ از اینجاست که این محقق به دنبال تحقیق علمی افتاده که ببینه مکانیزمش چیه. این واقعه باعث ایجاد یه شوک شده و موتور تحقیق رو در وجود محقق به کار انداخته. طبیعتاً باید حول و حوش این واقعه تحقیق کنه، ببینه که آیا اولا این حرفا رو این راست میگه، با اون پرستاره ساخت و پاخت نکرده بوده، حقه‌ای کلکی چیزی تو کار نیست این حرفا. بعد پیش خودش میگه که نه خب حالا این یه چیزی شاید این دوتا ساخت و پاخت کرده بودن، من ببینم آیا نظیر این اتفاق جاهای دیگه هم افتاده، کسان دیگه‌ای هم بودن که یه همچین چیزی براشون پیش اومده، اطبای دیگه‌ای هم بودن که یه همچین صحنه‌ای رو مشاهده کردن، نظایرش رو دیدن، تا یقین کنم که اونجا یه کلکی تو کار نبوده که من نمیفهمم چیه. از اینجا حرکت کرده برای جمع کردن آمار
با استاتیستیک شروع کرده، یعنی یه مجموعه آماری درست کرده از اتفاقات مشابه که برای اشخاصی افتاده که قلبشون از کار افتاده و بعد از این که قلبشون از کار افتاده یه چیزی در خاطرشون باقی مونده. وقتی قلبشون از کار افتاده یعنی مردن، وقتی قلبشون به کار افتاده یعنی دوباره زنده شدن. یه چیزی در خاطرشون مونده در طول زمانی که زنده نبودند و تعدادشون هم کم نیست، 1 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 10 تا نیست. به لحاظ آماری یک مجموعه رو تشکیل میده که قابل بی‌توجهی و رد کردن و مردود شمردن و منتفی دونستن نیست. به اینجا رسیده. پس قدم اول در راه تحقیق در این زمینه آمار بوده، از علم آمار کمک گرفته. چرا؟ چون چنانی که گفتیم مقوله حافظه غیر مادی و غیر جسمانی که زمانی فعال میشه که حافظه این مغز از کار افتاده باشه، به علت این که غیر مادی و غیر فیزیکیه نمیتونه سوژه تحقیق آزمایشگاهی باشه، اما میتونه سوژه تحقیق علمی باشه. هرگاه که ما به لحاظ آماری امکان وقوعش رو ثابت بکنیم، چنان که گفتم مانند سیاه چاله ها که ابتدا وجودش رو روی محاسبات ریاضی کشف کردن، بعد یه جای فضا دیدن ازش اطلاعاتی نمیرسه به دستشون، گفتن خب اینجا ممکنه یه فنومن نامعلومی باشه. بعد بیشتر و بیشتر وقتی رصدشون رو دقیق تر کردن از نقاط بیشتر فضا تونستند نمونه های مشابه سیاه چاله رو به دست بیارن و یک مجموعه آماری تهیه کردن که گفتن آقا این نشون میده که یه قسمتی از فضا همینجوری که توش کهکشان ها وجود داره، گالاکسی ها، خورشید ها، سیاره ها، ستاره ها، اجرام مختلف وجود داره، یکی از فنومن های موجود در فضا سیاه‌چاله هاست، با اینکه ما نمیتونیم بیاریمش تو آزمایشگاه، اما به لحاظ آماری هم انقدر زیادن که نمیتونیم وجودشون رو انکار کنیم. حال باید با اینکه نمیتونیم بیاریم تو آزمایشگاه روشون تحقیق کنیم ببینیم چی هستن. به این ترتیب فاندومل با استناد به موارد مشابه بدون اینکه خودش براش همچین تجربه پیش اومده باشه، با رجوع به تجربیات دیگران و جمع کردن تجربیاتی که برای دیگران اتفاق افتاده بود و درست کردن یک کلکسیون از مجموعه این تجربیات، یک مجموعه آماری به دست آورد که بهش نشون میداد که وقتی که قلب شخص از کار افتاده و اون شخص مرده، این یه چیزایی رو دیده در حالی که چشمش بسته بوده، چشمش اصلا کار نمی‌کرده، مرکز بینایی در مغزش کار نمی‌کرده و به حافظه سپرده در حالی که بخش حافظه مغزش دچار وقفه شده بوده. بعد گفت حالا من باید گام دیگه ای رو بردارم
که بیشتر این مسئله رو بشکافن و بشناسن، که حالا در ادامه این گفتار این مقوله رو برای شما یاران عزیزم توضیح میدم. علی نگهدار.